عدی ابن حاتم رضی الله تعالی عنه، صحابه جلیل القدر پیامبر صلی الله علیه و سلم، در حدیثی گوهربار از نام پیامبر بیان میکند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: ما منکم من احد الا سیکلمه الله لیس بینه و بینه ترجمان فینظر ایمن منه فلا یرى الی ما قدم و ینظر اشأم منه فلا یرى الی ما قدم و ینظر بین یدیه الا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمره. رواه البخاری و مسلم. این حدیث گوهربار هم بخاری و هم مسلم صحیح ترین کتاب هایی که بعد از قرآن هستند بیان کردند که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود که هیچ یک از شما بنده های خدا، ما منکم من احد، یعنی هر یک نفری شما دانه به دانه، سیکلم الله ذوالجلال به هر یک تایما شما به علاهیدگی سخن میکنند، گپ میزند. لیس بینه و بینه ترجمان، بین الله و بین ما و شما ترجمان نیست. وقتی که خدا با بنده سخن میکند، بین الله و بین بنده ترجمان نیست. در دنیا چی است؟ یک لفظانه دانه یک ترجمان است. ترجمان شاید یک کلمه را زیاد کند، یک کلمه را کم کند، یا مقصد دل این گوینده را با اون دیگر کس فهمانده نتواند، اما بین الله و بین بنده ترجمان نیست. خداوند به بندش سخن میکند، خدا از نعمتاش پرسش میکند. دستی گرا به تو دادیم، پای روا دادیم، چشم بینا دادیم، دلی دانا دادیم، زبان گویا به تو دادیم، عقل دادیم. برای شما پیامبر از جنس خودتان فرستادیم. در نبودن پیامبر علما دعوت میکردند، از حلال و حرام تو را خبر کردند. بنده تو در بالای زمین من حیات به سر بردی، از هوای خلق کرده من نفس کشیدی، فصلهای سال برای تو تغییر دادم، چی کردی؟ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. از نعمتاش خدا بنده را پرسش میکند. بنده شرم میکند، حیا میکند. وقتی که خدا بنده را پرسش کند، آدم وقتی که شرم و حیا کرد پیش پاش نظر میکند، یا این طرف یا طرف دیگر نگاه میکند. پیامبر بیان میکند که فینظر ایمن منه، بنده به طرفی راستش نگاه میکند. فینظر ایمن منه فلا یری الی ما قدم، در طرف راست نگاه میکند، هر چیزی که در دوام حیاتش کرده بود در طرف راست میبینه. برادرای عزیز، یعنی شاید به منزله یک کامرای کلان باشد و عملای کردگی تا در همونجا میبینی. خوشا به حال ما و شماها که در این مسجد، در این ختم، در این تراویح و تسابیح اشتراک داریم. وای بر حال کسی که هر چی گناه کرده بود در طرف راستش میبینم. خواه دزدی کرده بود، خواه زنا کرده بود، خواه عبادت کرده بود، فلا یری الی ما قدم و ینظر اشأم منه فلا یری الی ما قدم. طرف چپ نگاه میکند، هر چی عملی که کرده بود در طرف چپ هم عملی کردگیش میبینه. برادرای عزیز، یعنی این کامراهایی که الحال هستند اینا مجازی هستند، یا را میشود تغییر بدی، یا را هر کار کرده میشود، اما اون کامراهایی که کرامن کاتبین ثبت میکنن این در ارشیو الله میمونن.
اینا را منتج کرده نمی شود، اونا را تغییر داده نمی شود، اونا نمی پوسند، نیست نمی شوند، کهنه نمی شوند. هر عملی کسی کرد پیامبر صلی الله علیه وسلم گواهی داده است که طرفی راست نگاه میکنه عملاشو میبیند، طرفی چپ نگاه میکند عملای کردگیشو میبیند. و ینظر بین یدیه، روبروش الا النار تلقاء وجهه، روبروش علنگای آتش دوزخ است. و در اخیر پیامبر تاکید میکنه فاتقوا النار ولو بشق تمره، از آتش دوزخ شما پرهیز کنید اگرچه به یک پاره خرما هم باشد. ببین برادر، از خرما خودش اندک قسم خرمای عربی، اگر نیکی زیاد کردن نمیتونی نصفی همو خرما رو نیکی بکن. نیکی ها زم میشود، زم میشود، زم میشود، آهسته آهسته یک نیکی کلان میشود. زرق برق دنیا فند فریب ما نکنم، نفس اماره مسلط نشوه و ما را چکار کند لعمارتون بالسوء، و بعدی حکم ممکنه و بر فساد بریم. احتیاط داشته باشیم. عادتی شیخ سعدی ولی خدا میگفت نظر آنان که نکردند در این مشت خاک، الحق انصاف توان داد که صاحب نظرند. دنیا را همشه به همه قدارهایی و نعمتش دوستای خدا در نظمش میگن یک مشخاک است، یک مشخاک. نظر آنان که نکردند در این مشت خاک، الحق انصاف توان داد که صاحب نظرند. عارفان هرچی ثبات و بقای نکند، گر همه ملک جهان است به هیچش نخرند. عارفا دوستای خدا اولیاء الله ملک جهان همشه به هیچی نمیخرند. بعدا حضرت در دوام میگن ای که بر پشت زمینی همه وقت آن تو نیست، ای که بر پشت زمینی همه وقت آن تو نیست. دیگران در شکم مادر و پشت پدرند. که ای مسلمان تو در بالای زمین هستی، همه وقت بالای زمین جای تو نیست. دیگران در شکم مادر در پشت پدر در نوبتند. چه خیلی که دیگران رفتن نوبت به ما و شما دادن، رفتن ما و شما نوبتش از دیگران با در شکم مادر و پشت پدر در نوبت ایستادگی هستند.